خب دوستان عزیز و ارجمند، همراهان گرامی، پشت کار کوبیده شد جوری که میبینید. تیغشو کات کردم، تیغشو زدم و حالا نوبت به زیرکار کف میرسه. خب اون دوستانی که گفته بودن آیا میشه از چسب‌های دیگر استفاده کرد؟ بله. ببینید از چسب‌های صنعتی که مخصوص صنایع مبلمان و صنایع کیف هست شما میتونید استفاده کنید. سلام. سلام. خیلی خوش آمدید. یک مشتری اومد اینو راه انداختیم و ادامه ویدیو در خدمت شما هستیم. خب برای عزیزانی که میگفتن این چسب‌های صنعتی، ببینید چسب‌هایی که توی صنایع مبلمان، صنایع کیف، صنایع چرم و تودوزی ماشین استفاده میشه. خب به واسطه کاردک، ببینید دوستان این چسب‌ها گفتم به واسطه کاردک ما میزنیم تو چسب، ببینید روی کارمون آغشته و با لبه کاردک اضافه چسبمون رو جمع میکنیم. ببینید دوستان اضافه چسبتون رو جمع میکنید، لبه کارتون رو میزنید و اضافه کارتون رو جمع میکنید. روی ابر هم به همین صورت دوستان، روی ابر هم به همین صورت. ببینید اضافه کار رو حتما باید جمع کنید، وگرنه نه چسبتون خوب میچسبه، نه یعنی هزینه چسبتون میره بالا. شما باید روزی یه قوطی چسب بخرید اگه این کارو نکنید. بعضیا با انگشت میزنن، ولی اصولیش اینه که با کاردک یا یک خطکش استیل این کار رو انجام بدید. ببینید بعد از که چسب زدید حدوداً 3 دقیقه تو صنایع مبل، 3 دقیقه دوستان، تو هر جنسی این تایمش یک تایم مختلفیه، ولی چون ابر یک حالت اسفنجی داره و هواکش داره این چسب زودتر خوش میشه. جوری هم میتونید. برای همین میگم مصرف این چسب ها توی تولیدی ها به خاطر اینکه روند سرعت کارشون پایین میاد استفاده نمیکنن، ولی این چسب ها دوام بیشتری داره نسبت به چسب های گیاهی یا بر پایه گیاهی. شد و شروع میکنیم به چسبوندن. ببینید از لبه کار شروع میکنم به چسبوندن. به این صورت چسبونده میشه. ببینید یک فشارم میتونه کارتون رو محکم کنه. این فشار بعد از چسب خیلی مهمه دوستان، چه حالا لبه ابر به ابر دیگه ای باشه، چه ابر به چوب باشه. تمام کارمون چسبید. فقط اینو برای اون دوستانی استفاده کردم که گفتن آیا میشه از این چسب‌های دیگه هم استفاده کرد یا نه. برمیگردیم به چسب اصلیمون. خب ببینید دوستان، میگم سرعت کارمون بالا میره با این چسب. ببینید دیگه من لازم نیست 3 دقیقه رو بیستم. حالا کمی استحکام کارمون پایین میاد، ولی اینجا ما نیاز به استحکام نداریم، چون استحکامو با پارچه تضمین میکنیم، با روی کوبی تضمین میکنیم. من این لبه ها رو میزنم به خاطر اینکه تقریبا هم سطح بشه. خب لبه های کارمون فارسی میشه به خاطر اینکه کارمون به یک بار پله نشه. گوشه های کار به همین صورت. خب ببینید تقریبا زیر کارمون حاضر دوستان. و این الگوی ابر هم من قبلا بریدم توی ویدیوهای قبلی من، اگر دوستان دیده باشن طریقه الگو کردن و طریقه برش ابر و چسبوندن ابر هم تو ویدیوهای قبلی من هست. اگر که مایل بودید میتونید اونها رو ببینید. شروع میکنم به چسباری.
خب دوستان کارمونو چسبشو زدم همینجور که میبینید. از سر جلو شروع میکنم به چسبوندن. ببینید سر جلو رو کامل میچسبونم و به واسطه زانو ببینید قشنگ ابر رو به جایی که باید بره میچسبونم. ببینید دوستان یک کار نرم، فوق العاده نرم. عقب کار ببینید قشنگ. این چیه؟ خاصیت الگو، خاصیت الگو کردن کار دوستانی که تولیدی دارن، دوستانی که تو تیراژ کار میکنن، این نکته خیلی نکته مهمیه باشه. خب دوستان ما ابرمون رو چسبوندیم، به این صورت در آوردیم و حالا نوبت به این میرسه که پارچه کفمون رو الگو کنیم. خب خواب پارچه ببینید این صورت راه با راه برابر. ببینید از سر عقب تقریبا یک حدوداً 15 سانتی متر فاصله از جای پشت. ببینید تمام به این صورت قرار میدیم. راهمون همه چیمون مرتب و شروع میکنیم به الگو کردن. دقیقاً از لبه ابر شما شروع میکنید به پارچه رو برش میدید. دقیقاً لبه ابر نیم سانت بیرون، لبه ابر نیم سانتی متر بیرون. همین تو کلیپ های قبلی منم میدیدید این لبه به این قیچی به این بچسبه. ببینید به این صورت. اینجا یک برش دارم، برشمو میزنم برمیگردونم. ببینید این صورت تا انتهای کار. اینجا کمی باید اضافه باشه، حالا بعد اینجا رو بهتون میگم. این گوشه هم به همین صورت. ببینید اینجا باز یک برش و اینجا برش. خب اینجا هم به این صورت چرت میخوره که پشت کارمون کوبیده بشه. ببینید تمام. خب من همینجا فندکشو میگیرم دوستان. حالا دوستانی که سردوز دارن میتونن از سردوز استفاده کنن، ولی من همینجا فندک کارمو میگیرم که دچار ریش نشه. ببینید همینجا کارمو سرسوز میکنم به این صورت. ببینید دوستان خیلی جالب و الگوی ما آماده است. این الگوی ماست. ببینید با ما همراه باشید.
خب دوستان، میرسیم نوبت به دیوار دوزی یا تبلی دوزی که باید مغزی دوزی بشه. ببینید به واسطه این مغزی ها ما مغزی دوزی رو انجام میدیم. خب همینجور که قبلا هم گفتم حتما این لبه های کارتون رو فندک بگیرید که موقع چرخکاری اذیت نشید. خب من اینا رو قبلا فندکاشو گرفتم و شروع میکنم به چرخکاری. ببینید خواب پارچه‌تون که اوکی شد، شروع میکنید به اول اندازه دور تا دور اون قسمت کفمون رو گرفتم و دیوارم رو برش زدم و شروع میکنم به چرخکاری. یک سرقرصی، دوباره سرقرصی، نخهای اضافه رو میزنم. دوخته رو نمیخواد، این کار دوخته رو نمیخواد و شروع میکنیم به مغزی دوزی. و من همین جایی که سر ترکی رو مغزی میدوزم که نیازی به اصطلاح فندک و ایناها نباشه. ببینید دقیقاً به اندازه سر ترکی پایه چرخم هم روی مغزی دوزی تک پایه گذاشتم. ببینید دقیقاً جایی که ترکی تمام میشه دوخت زده میشه. ببینید به این صورت مغزی رو میکشید، کمی پارچه رو برمیگردونید. ببینید مغزی رو کمی میکشید، پارچه رو برمیگردونید، دقیقاً روی این نوار ترکی میدوزید. حالا بعدها من دقیق ترشو براتون قسمت چرخکاری رو یا خیاطی رو آموزش میدم دوستان که شما ببینید. درجه دوختم روی 3.5 و شروع به دوخت میکنم. مغزی رو ببینید باید صاف بدوزید، چفت بدوزید، صاف بدوزید، خیلی مهمه. روی همون خط ترکی هم میتونید دقیق بدوزید، هم تمیز بدوزید و هم دیگه فندک نیازی نیست بگیرید. خب اینجا من باید درزم و دو تا پارچه‌شو باز کنم. ببینید این درز و دو تا پارچه باز میشه، بعد مغزی میاد وسط این دو تا درز باز شده و دوخته میشه. به خاطر چی؟ به خاطری که پارچمون زیاد به اصطلاح ضخیم نشه. و اینجا هم سرقرصی آخر رو میزنم. خب دوستان ببینید مغزی کار ما دوخته شد. یک کار جالب ببینید. و حالا به الگوی اصلیمون میدوزمش. الگوی اصلیمونه، ببینید این الگوی اصلیمونه، این مغزیمونه، خب این وسط مغزیمونه اینجا میفته و این هم مرکز کار منه که اینجا میفته. از مرکز کار شروع به دوختن میکنم دوستان. چرا از مرکز؟ چون کارتون در طول دوخت ممکنه بپیچه، ولی از مرکز که شروع کنید اون پیچش یا اون اگر زیر و رو یک کمی اشتباه کنید به انتهای کارتون میفته، به چشم کار یا پیشانی کار یا نمای کارتون آسیب وارد نمیکنه. خب مغزی رو میکشم، زیاد درجه همون 3.5 خوبه. کمی مغزی رو میکشم و کمی یواشتر دوستان میرم که چون پارچه کمی ضخیم‌تره. خب برای پارچه های مبلی دوستان سوزن حداقل باید 16 باشه. سوزن 14 کمی سخت میدوزه پارچه های مبلی. اینجا رو ببینید دوستان، اینجا به واسطه اینجا یک زاویه قائمه درست میکنم که کارم قائمه بیسته. مغزی رو میکشم، پارچه زیر رو محکم و میدوزم و کارمون رو در گوشه تمام. سرقرصی حتما هم بزنید. کار ما تمام شد. ببینید به این صورت از مرکز کار دوختم. ببینید اینجا گوشه کارمون، اون جایی که گفتم زاویه باید حتما 90 درجه برای کارمون در بیاد. و حالا این پایه، اینجا پایه رو دوستان میتونید عوض کنید. ما اینجا پایه رو عوض میکنم که شما ببینید. پایه رو 1 دقیقه عوض میکنیم، کاری نداره. خاطر که کارمون دقیق در بیاد این کار رو ما انجام میدیم. دوباره از مرکز کار شروع میکنیم به دوختن.
سرقاسی رو میزنم و شروع میکنم بریختن. دوستان ببینید این زاویه 90 درجه خیلی مهمه که بهتون عرض کردم. این نکات ریزیه دوستان، نکات ریزیه که حتما حالا بعدها من ویدیوی نزدیک هم براتون میگیرم که قشنگ به این اصول آگاه باشید. خب دوستان حتما چک کنید، ببینید دوختتون رو حتما چک کنید، نخهای اضافی رو بزنید، سرقرصی حتما بزنید تو خیاطی. دوستان کار ما حاضره، ببینید کار ما حاضره، گوشه های کارم و بریم با هم روی کوبیش کنیم. با ما همراه باشید دوستان.